آیا به واقعیت زلالا هاشمی هنرمند جوان کشور کشته شده است؟ افشای حقایق و رازهای پشت پرده درباره ربوده شدن زلالا هاشمی از کابل. زلالا هاشمی در کجاست؟ مصروف چه کارباری است؟ و گفتنی‌های تازه همسر زلالا هاشمی. زلالا هاشمی با کی ازدواج کرده بود و دلیل دوری زلالا هاشمی از پرده رسانه‌ها چی بوده است؟ زلالا هاشمی اکنون در چه وضعیتی و در کجاست؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیای اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک شما دوستان و همراهان ارجمند کانال دنیای اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب و دیدنی این کانال. اگر دوست کانال دنیای اینفو باشید، پس برای حمایت هرچه بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیای اینفو باشید. زلالا هاشمی دختر خانم جوان با استعداد، مطرح و محبوب در میان رسانه‌های افغانستان است و هنرمند جوان با استعداد خارق‌العاده‌ای که داشت در میان مردم افغانستان شهرت و محبوبیت بسزایی به خودش کسب کند. زلالا هاشمی عاشقانه هنر موسیقیش را از برنامه ستاره افغان تلویزیون طلوع آغاز کرد و توانست در مدت خیلی کوتاهی به اوج شهرت و محبوبیت رسانه‌ای برسد. وی در این برنامه رقابتی توانست مقام دوم را از آن خود کند. مورد حمایت گسترده افغان‌ها قرار گرفت. زلالا هاشمی بعد از ختم برنامه ستاره افغان کاملا از پرده رسانه‌ها به دور شد. دلیل دوری زلالا هاشمی ازدواجش بوده است. زلالا هاشمی اکنون صاحب یک فرزندی است. تازه تصاویر زلالا هاشمی از طرف همسرش در صفحات مجازی دست به دست می شود که این دختر خانم جوان در کابل ربوده شده است. مدت 19 روز می شود از سرنوشت زلالا هاشمی خبر در دست نیست، اما تصاویری در صفحات مجازی نشر می شود که زلالا هاشمی بر اثر مسائل شخصی و خانوادگیش خانه‌اش را ترک کرده است. ولی ما آرزو داریم زلالا هاشمی با تن سالم دوباره به خانه و کاشانه‌اش بر بگردد. دوستان و همراهان ارجمند کانال دنیای اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان زلالا هاشمی به اشتراک بگذارید. اگر دوست کانال دنیای اینفو باشید، پس برای حمایت هرچه بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیای اینفو را از دست ندهید. تا درود دیگر، بدرود.